سلام، سعید هستم از کاناداچی. امروز 11 اکتبر 20 مهر و قرار بود که یک سفر پاییزی باشه به یک لاج خیلی زیبا توی فرنی توی بریتیش کلمبیا، ولی الان شده یک سفر زمستونه. ببینید اینجا برگا هنوز زرده و پاییزه ولی داره برف میاد. حالا میریم اونجا. بهتون نشون بدم با من تو این ولاگ تو سفر به BC فرنی BC همراه باشید و از زیباییش لذت ببرید. سابسکرایب یادتون نره، لایک کنید و به دوستاتون هم معرفی کنید. خب قبلش بریم تجریش مارکت یکم چیز میز خوشمزه پزمنظر بخریم برای تو را پسته و اینا داره اینجا و اینورم که نون داره، نونم باید بخریم واسه تو راه و اینجا هم خورما و ایستک و اینا. این هم فضای تجریش مارکته. خب باید توجه کرد که خب بدون تیم هورتون هم جایی نمیشه رفت. بریم ساندویچ کشاورزمون رو بگیریم، فارمرز رپ از تیم هورتونی که چقدر شلوغه حاجی. این تصاویرم که دارید میبینید واسه یه ریزش کوه در سال 1903 توی شهر فرانک توی استان آلبرتاست که تقریبا نصفی از شهر با خاک یکسان شد و خیلی از افراد زیادی زیر سنگ و گیر افتادن و مردن. امروز این محوطه رو به عنوان فرانک اسلاید میشناسن و خب یادشون گرامی میدارن. خب امیدوارم که تا اینجا کار از صحنه ها و منظره های زیبای توی مسیر لذت برده باشیم. واقعا زبون قاصره برای توصیف این صحنه ها و حتی توی دوربین هم نمیشه اونا رو به تصویر کشید. حالا اگه با چشم واقعی اینا رو ببینید از نزدیک متوجه منظور من میشید، ولی خب الان هم یه جای من هستم که شدت زیباه. ما الان در تقریبا مرز بین استان آلبرتا و استان بریتیش کلمبیا هستیم. داریم میریم به سمت استان بریتیش کلمبیا و من تا حالا تو این فصل اینجا نبودم و فوق العاده است. دیگه بیشتر از این حرف نمیزنم، خودتون ببینید. بارونو دوست دارم هنوز، چون تو رو یادم میاره. حس میکنم پیش منی وقتی که بارون میباره. خب ما رسیدیم به شهر فرنی، یکی از اولین شهرهای استان بریتیش کلمبیا، جایی که اون ریزورت یا اون هتلی که گرفتیم قرار داره، ولی گفتیم قبلش یه غذایی بخوریم. اومدیم اینجا جا تو خالی دامینوز پیتزا بگیریم، ولی خب از این هوا و از این منظره و زیبایی واقعا نمیشه دل کند و رفت اون تو نشست غذا خورد. حالا من خودم تو تصویر نباشم، شما ببینید. هوا خیلی تمیزه، خیلی لطیفه. نگاه نکنید برف هست، خیلی هوا خوبه. میرفتیم من و تو جشن بارون، حالا تو نیستی. خب ما رسیدیم اینجا فرنی، لیزارد کریک لاج، چیزی که پشت سر من می‌بینی ورودیشه و خب اینم اون میدونیه که دور تا دورش این ویلای اینجوری هست. ما حالا با هم دیگه میریم داخل، امیدوارم خوشگل باشه. اینم ویو بیرونه، بریم داخل. خب این فضای رسپشنیسته. اینجا هم که میبینید قسمت لابی این مجموعه هست. اینجا یه دونه آیس بار داره که توش کلا یخه اینا، ولی متاسفانه برای این تایم از سال بسته است.
تو زمستون فقط بازه. اینم سقف زیبا و محوطه زیبای اینجاه. حالا بریم توی ایوون ببینیم که ایوونش چجوری از این طرف فکر کنم راه باشه. بریم بیرون ببینیم این ویو این وره که کوهستانه. یه دونه تلسیج داره که میره بالا. اینجا هم هات تاپ داره و استخر. شما میتونید اینجا بیان استفاده کنید. خب حالا اتاقم بهتون نشون بدم. کارت انداختی؟ باز شد باز شد. خب اینم پارکینگ مسقفشه. اتاق ماه. بریم تو ببینیم چه شکلیه. خب اینجا یه آشپزخونه داره. اینم فضای یکی از اتاقاشه. یه اتاق تخت کینگ. این هم فضای نشیمن و یک اتاقم اون سمت داره. حالا منم جدا جدا نشونتون میدم. خب این تخت کینگ توی این اتاق بشه با یه دونه تیوی و اینم ویو بیرونه. ببینم با کدوم میاد بالا. فکر کنم با این باید. یه دستی تونستم. این ورم یه دونه کمد داره و اینجا هم یه دونه هات تاب جکوزی تور داره و سرویس بهداشتی و اینا. این قسمت هم که میز ناهارخوری و قسمت نشیمن و اینم که بالکنشه. اگه باز بشه بازم نمیشه. چرا باز شد؟ اینجا بالکنشه. باربیکیو هم داره و حالا بریم اون یکی اتاق هم بهتون نشون بدم. آشپزخونه‌اش هم که دیدید. اینم یک اتاق دیگه شه که دوتا تخت کوین داره. یه دونه تلویزیون کوچیک‌تر هم اینجا داره که مثلا برای بچه ها. از این طرف هم که بیان احتمالا اینم مستر اینجاشه که البته این دست راهش به چیزه دستشویی اونوره که الان این ور باید بریم. از اینجا باید بریم اینجا. اینم اون یکی سرویس بهداشتیشه. من نمیدونم اون دره به کجا میرفت. ولی خب این فضای داخل چیزی جالب اینجا بهتون نشون بدم. کمدای اینجا فیلم و کتاب و اینام گذاشتن که اگه میان اینجا حوصلتون سر نره. اینجا توپ و کارت بازی و اینا هم از این بورد گیم ها و برای بچه ها و این پایین چی داره. اینجا یه بورد گیم دیگه داره چی نمیدونم. یه اسپورت یا آخری فکر کنم. این دیگه برای بچه ها. خب این جکوزیشه. یکی از جکوزی های اختصاصی که الان واسه واحد ما اونور هم داره ولی اونور سرده. الان خیلی سرده. من نمیدونم اصلا باید رفت توی آب یا نه ولی الان نمیدونم ببینید یا نه. اونور هم هست ولی این هم یه دونه جکوزی دیگه شه اینجا که بچه. این الان هات تابشه. دمای آبش خیلی چیزه. اونجا هم یه دونه دکمه هست. اینجا بچه ها در هنر نمایی میکنن که شما ببینید و لایک کنید. هر کی هنرنمایی رو دید لایک کنه. یا خدا. بچه ها اینجا یه دونه اسپا هم داره که ماساژ و سونای خشک و اینا هم داره. این جای حالا من نیومدم نرفتم اون پشت ببینم ولی اینجا میتونید بیاین با هزینه جدا استفاده کنید توی این لیزارد کریک لاج. خب بچه ها اینم استخرشه. اونم آب گرمش اون سمت. این هم ویوشه. خیلی قشنگه. جای شما خالی.
چون این آبش خیلی گرم نیست، به لرمه سردت هم نمیشه البته تو این آب، تو این هوا، ولی اون یکی داره بخار ازش بلند میشه کاملا گرمه. ببینید توی اون هات تاب اونوری، ولی خب این فضا واقعا دیدنیه. خب ما استخرمونم رفتیم. در مورد این لاجی که ما توش الان هستیم، لیزارد کریک لاج، بین تمامی لاج‌های اطرافش بیشترین ریتو داشت. توی بوکینگ فکر می‌کنم الان میذارم براتون اینجا، فکر کنم نزدیک 9 بود و قیمتی که ما برای این سویت در واقع 2 تا این طرف داره، 4 تا این طرف، 6 نفره گرفتیم 285 برای آخر هفته بود که لانگ ویکند بود، لانگ ویکند تانکسگیوینگ، و خیلی خوب بود به نظرم این عدد. غذا نداره روش، ولی خب اینجا شما وسایلی که بخواید غذا درست کنید هست، از طرفی هم میتونید از رستوران اینجا استفاده کنید. خب امیدوارم که این ولاگ مورد توجهتون قرار گرفته باشه، با این ریزورت و این شهر و این مسیر آشنا شده باشید و بتونید استفاده کنید. به ما انرژی بدید، لایک کنید، سابسکرایب کنید و اگه دوست دارید جایی رو بهتون معرفی کنیم که اختصاصی باشه برامون بنویسید تو کامنت، ما سعی می‌کنیم که بریم اونجا رو ببینیم و براتون ویدیوشو تهیه کنیم.